ملائکه الهی میپرسیدن که یگان اعمال ثواب و یگان اعمال خوب نداشت همین شخصیت که همین شخصیت شما چیکار کنه، همین شخصیت شما سبوک کنه. بعد از اون میقبیدن که اخلا یگان علمای ربانی را دوست نمیداشتی و میگفتن نه یگان رفیق نداره که من علمای ربانی را دوست دارم. گفتن دارم. تکیه نامش میگرفتن میآوردن میگفتن که تو همنشینی با علما داشتی؟ میگفتن بله. میگفتن به حرمت رفیق جنت برشه. حتی که حدیث امام ابو رافعی که یک علمای ربانی به داخل قبرستان میگذشته پروردگار 70 تا فتنه را از گروه دفع میکرده. آثار صحابه بوده. یعنی قسم اول از امت رسول اکرم مسلمانان برادران علمای ربانی هست. علمای ربانی بسیار شخصیت های بزرگند. اینا وارث های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. وارث کیه؟ وارث کسی هسته که مال مرده را میگیره، پول مرده را میگیره، خانه مرده را میگیره، تمام چیز مرده را که ترکه کرده پرتوخته رفته وارثش میگیره. اگر وارثش همون در روی حرام صرف کنه همون مرده نزد خدا پاک جواب میتیه؟ البته جواب میتیه. اما امروز علمایی که بیاین و در سنت رسول، در دین رسول، در علم رسول، در قرآن رسول، در شریعت رسول اگر وارثی به معنی باشن خیانت کنن، اگر رسول الله در روز قیامت در چهره اینو زجر میکشیدن. برای همین هر کسی عزیزو علما را دوست داره اینا نقض دانین. دوست داشتن علمای ربانی این از کامل بودن ایمان است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که علمای ربانی را احتیاط شوید دعاش کن. چی و گفتن که دعای علمای ربانی رنگ دعای پیغمبران در حق امت است. ای دعای علمای ربانی. دوم گفتن علمای ربانی را غیبت گمانی بعد حقش نکنه که گوشت علمای ربانی زهرآلود است. شما را هلاک میکنه، شما را نابود میکنه. برای همین اگر در صحبت شینه فیض میگیری، اگر در صحبت شینه برکت مییابه، اگر همنشینش باشه برکت مییابه، حتی روز قیامت شفاعت میکردیم. علمای ربانی شفاعت میکردیم. این بسیار مرتبه بزرگه، بسیار مرتبه کلامه. دویم حضرت علی کرم الله وجهه را پرسیدن که قسم یکم علمای ربانی باشه، علماهای ربانی را جاشان خالیه برادر. اینا جای اینا پر نمیشوه. اینها رنگ همون مرواریدای هستن که در همون رشته سوختن میمونن خالی دیگه. خشا به حال انسانی که به این درجه رسه. از سفیان ابن ثوری را میپرسند که علمای ربانی کیست؟ گفته علمای ربانی کسی هست که دنیا را همیشه با تمام انواع زیباییش در پیش ایمان و عملش تینی کوچکمون میکنه. تمام حرکت های نفسانی شهوانی در پیش او ذلت نشان داده می شود. نفس او با شریعت لجام است. همیشه حق در زبان شد. همیشه تعلیم و تربیت وی گوارا است. در همه جا پرچم دین خدا را بلند است. علمای ربانی میگن این بینه که از یک فیض صحبت داملای هندوستانی در منطقه آسیای میانه صدها علما سربلند کردند. در یک زمانی وزبین، زمانی جهالت، زمانی که خیلی زلالت، زمانی که یک انسانیت در اون دوره از خط نیاگان و خط اسلام و خط قرآن و خط حدیث خواندنش برای او یا وهم و ترس داشت، این علما شب و روز درس دادن، شب و روز درس گفتن، شب و روز حق رساندن. روز از دنیا گذشتن، روز از دنیا رفتن، انا همون پرچم های دین خدا بلند شد. برای همین دائما خوزی عبدالرشید دعا میکنه در وقت پیریش که دانلای هندوستانی آمدن تخم ادبیات و تاریخ و حدیث و تخم علم تفسیر و علم حدیث شناسی را گفته در منطقه تاجیکستان ما کاریدن رفتن. همین شخصیت اساس گذاشته بودن. علما زیاد بودن اما بعضی علما را صحبتاش برکت داره، صحبتاش فیض داره. ای صحبتاش تا به امروز چی علما و داملایی که میبینیم برادرها فیض انواع. اینا میگن علمای ربانی. دویم کسایی هستن که خدمت اینا رو میکنن. حضرت علی کسایی هستن که خدمت اینا رو میکنن. اینا ببین که یک سگ اصحاب کهف از قفای علمای ربانی و مردای ربانی رفت، فردای قیامت جنت میدروید. اینا میگم و باسط ذراعه بالوسید، حتی که همون دستای پیش سگ به همون شمشیرتاشون قطع میکنن.
که ای پی همین ما رو نگیره نبیایه گفتن همین سگ دومی نیکا رو میگیره و دومی همه اولیا رو میگیره دومی همه آدمای ربانی رو میگیره با همه دستای بریده غار میروه داخل همه غار میدرویه ایویا جدایی کردن نمیتونه ایره بزرگی رو بین که خدا با توفیل همین علمای ربانی همین سگم جنت میدروه برای همین خیلی همنشین با علما بودن بسیار چیزی بزرگه همنشین با علما بودن سه چیز حسرت دور میکرده یکم به قرآن عمل کردن دوم به سنت سوم صحبت علما حسرت دور میکرده در آدم فرد و آدما حسرت نمیخوردیم فرد و علما و انسان های قدیم علماش نه اینا حسرت نمیخوردیم برای انا همین خدمت علما کردن از واجبات دینه خدمت علما کردن از واجبات ایمانمون بوده است طبق دستورات رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خداوند هیچ محل در قرآن درجات کلمه را در حق ثروتمند نیاورده در حق زکات نیاورده در حق صاحب قوت نیاورده در حق صاحب علم آورده و اوت العلم درجات پروردگار صاحب علم را درجه داده بوده حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث مناوی روایت میکنه فرمودن که شما ای زمین ستاره ها رو دیدسته گفتن بله گفتن در جنت هم مرتبه علما نمیخلن این ای زمین بیرون میبروی که ستاره ها رو میبینی انسان ها میبرومدن که علما رو درجهش در جنت نمیخه بلند بودن نمیخه یک روشنک میتوفته اما در درجه او رسیدن نمیتونستیم حضرت علی کرم الله وجهه با در دیگر آثارشون روایت کرده بودن در نامشون صدقه که علم به 10 جهت تفسیر کرده بودن یعنی گفتگی به دستیان که علم بهتره یا مال گفتن علم گفته به هم زیاد سلسله هاش گفته که علم معنیش همینه که حمیق صرفش کنی زیاد میشوه مال حمیق صرف کنی کم میشوه بعد از بسیار دوام داد علم صاحبش بانی میکنه برعکس صاحبش مالش بانی میکنه من همین سوره کهف داستانی بحث موسی و خضر میبیاد چه بحث میشن در علم با ساز نمیگیرن هردش ایش میگه که تو قدیما صبر کردن نمیتونی ایش میگه که تو چو ایمان سوال میتی اما تو میرن رهاشون جدا میشون علم انا همینه برای همین علما میگن که 4 چیز آدم بانی میکرده بعضی علما میگن 3 چیز یکم که خانه دومش که حکمت عادل که او را میگن ذوالقرنین در سوره چه کهف میبیاد سومش چی بوده علم و صاحبش بانی میکرده هر کسی که رسول اکرم در حدیث گفت هر بارشون گفتن کن عالما صحابه را یا عالم شوه یا شنونده علم شوه ببین یا شنونده علم شوه یا طلب کننده علم شوه یا خادم علما شوه در 4 خصلت اگر نباشه شما هلاک شدگی اصلا همین روز خوندم نمیتونه یا علما رو دوست داره اخلا صحبتاشون نشینه گوش کنه هیچ علما دا نته قسم خدا قرآن کتابی هست که لا اسألکم اجرا و هم مهتدون میگه این علمای ربانی ای شما یگان پول و تنگه و یگانش طلب نمیکنن هدایت الله برای این علم داده بس ای شما معلوم بوده که در شریعت علما و ملا و داملا و علمای ربانی یگان سنت داشتیان همون علم هدایت شما بوده بس بوده همه چیز روز قیامت اندازش در جنت عزیزا تمام میشده مگر علم ثوابش تمام نمیشده ثواب علم بسندگی نبوده است برای همین دویمش خادم علم بوده سوم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت علی کرم الله وجهه اشاره کردن که سوم طایفه انسان ها گفتن کذبابتی مثل چیان؟ مثل پشه ها هستن شما که هر طرف که خستن گیره گفت سیله پشه رو آوردن میگیرن گفتن چخیل؟ گفتن این دنیا را گردش شمول همین آدما که در 2 تای بالا نباشن یا خدمت علم در نباشن علمای ربانی نباشن اینا رنگ پشن گفتن یه روز ای شرق اگر شمال میبیا پشه پرشیده میرن و یه روز دیگه ای غرب میبیا هم میره میبرن یعنی که همین گردش ایام این مردم خودش رنگ پشه نیست میگه زیر نشوی اگر در 2 خصلت دیگه نباشه آدما رنگ پشه بدین اینا می شمال لازم میشه من حاضر دیگه شما نمیبینی پشه که شما رو میگزن مردن رفتن همش این دنیا همینه برادر 10 سال پیش در اینجا انسان‌هایی بودن که از خنجره اونها علاو میبرمنده که نیستن 20 سال پیش آدمایی بودن که در صحبت اونها ما میترسیدیم دیگه نیستن ممکن که 10 سال پیش آدمایی بودن که در گپی و یا صحبتی و یا ما خیلی ترسیده و هم کرده میسودیم در همون
رفیق داریشون و جوره داریشون و پول داری منصب داریشون، اما اونها نیستن. حضرت علی اونها را کذوبابا گفته، رنگ پشنگ گفته. اینها شمال اومد بردن میگیره، شمال اومد بردن میگیره. خداتون میگه گفت فلان بازه بود، فلان بازه بود، این خیلی بود، اون خیلی بود. شمال خودی همش تازه شده رفته استن، ولی با 10 سال بعد نمیدونیم چی گپه. برای همین یا علمای ربانی شویم یا در خدمت علمای ربانی باشیم. انسان بسیار برکت می‌یابد. این مجلس ها را قسم به خدا به دنیا دونید. این مجلس ها را به از تمام دارایی دونیم. شیبه بسیاری کارا دردی سرک. این مجلس ها رحمت در داخلی گور مونند. قسم قیامت می‌رود. اگر حضرت مولوی کمتر میخونیم و بعد از او انشالله با دعا میکنیم. دریغ از طوطی قدسی درگاه، دریغ از نازنینی لی مع الله. دریغ از او سخنگوی درگاه الهی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و اون نازنینه که حضرت حسن فرزند علی کرم الله وجهه روایت میکنه که من تقاضی داشتم که از ختیچه که پیش رسول اکرم فرزنددار بودن، من از همون میگه تقاضی داشتم. یک روایت یا خالم بود میگه آمده بود پیش من میگه از او پرسیدم چهره رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که برای من قصه کن، شما پسندرشون بده یا دختردرشون بده، شما دید حضرت برای ما گودن چه خیل بود؟ گفت حضرت چهرهشان گندمی بدن، خدی مربوع پهلوان گردش داشتن، نه کلته بودن نه دراز بودن، در بین قاشان یک رگ هم خیلی بلند میستاد و همه استخوان‌های حضرت به قوت بود و قفس سینه کشاد داشتن. یک مراتبه قفس سینه شان دیدم شیر باری سفید بود و چهره های حضرت میگم میخواد درخشان، قاشاش میگفته که به گوشاش رسیدگی های، بین بینی حضرت بلند بودن. وقتی قدم میزدن پهلوان گردش میکردن، موی سری جعده جنجله داشتن، گاگا موشان بالای گوشاشان می آمد، ریش حضرت پره بودن. یگان مراتبه بدن حضرت به عطر من ندیدم، اگر خوشبو بود. اگر کوچه قدیم میگذشت همه تماشاش میکرد. صدها زنها آمدن خودشون حضرت بخشیدن که ما را نکاح که فقط میخندین، میگفت که تا اجازت خدا نشه من کسی را نکاح نمیکنم. حتی میدیدگی انسان میگه حضرت عاشق میشه. جوان مردی حضرت میگفت از شمالهای سلقین سحرم میگفت برای آدم تست تاثیر میکرد، آدم سحر برای بینی روش تست سلقین میشود. اما میگه جوان مردی جناب پیغمبران شمال بود. همین خیلی میگه جوان مرد، همین خیلی نازنین، همین خیلی شخصیت، همین خیلی خوشرو. چی شد؟ دریغ از سروری معراج الاولاک، شما شد زیر ابری پرده خاک. رسید در 63 عمری مبارک، بشد فرمانش از ایزی تبارک. به اعضای مبارک زد شرر تب، بشد واقف نبی از خواندنی رب. این سروری معراج، این شخصیت بزرگ، این قدر شخصیتی که در 63 در آمدن، فرمان پروردگار قدیم میگه بدن حضرت بیمار شدن. آسته جناب پیغمبر دیگر از نماز 5 وقت رفتن هم دیگر واقف شدن، رفتن نتونستن. همه حاضر به صحبت جمع اصحاب، بگو حضرت به سوی اهل احباب. به ما هر کس اگر دارد قصاصی، بگیره تا شمم از وی خلاصی. تمام صحابه بالای سری رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمدن، تمام دوستا آمدن. بعد از او حضرت میگه سرشون بلند کردن که کسی که اگر ایمو قصاصی داره، اگر قرض قواله و قصاصی باشه، بیای ما میتیم شه از ما خلاص شود.